مسئله 2.22. این مسئله میگه که یک نیروی F داریم. این نیروی F مقدار تصویر شدهش روی محور A، یعنی این مقدار، و همچنین مؤلفش در جهت B. مؤلفش در جهت B یعنی اگر من F رو در جهت B تصویرش بکنم، این مقدار بایستی باشه 325 نیوتن. حالا مقدار خود F و مقدار تتا رو، این زاویه که اینجا هست، رو به دست بیارید. خب اول بریم سراغ تصویر شده یا پروجکشن پی A. مقدار F اگر روی جهت A تصویر بشود، این مقدار بایستی باشه 325 تا. خب اگر این زوایای 115 و 75 رو در نظر بگیریم، اختلاف اینها میشه زاویه تقریبا 40 درجه. پس قاعدتاً F کوسینوس 40 بایستی باشه 325 نیوتن و میتونیم F رو از این رابطه به دست بیاریم. میشه 325 تقسیم بر کوسینوس 40. خب 325 تقسیم بر کوسینوس 40 می شود 424 و 3 نیوتن. این مقدار نیروی F. خب حالا بریم سراغ مؤلفه F. اگر من موازی این خط B یه خط اینجا ترسیم بکنم، الان FB می شود این مقدار که مقدارش رو میگه بایستی باشه 325 تا. این عدد این طرف هم که 424 و 3 دهمه. این زاویه رو هم داریم 40 درجه. خب این مقدار تتا، زاویه که اینجا هست با زاویه اینجا با هم برابره. پس من فقط کافیه این زاویه رو بتونم پیداش بکنم. خب این زاویه این گوشه رو من اسمشو بذارم آلفا. اگر از قضیه سینوس ها استفاده بکنیم توی یک مثلث، می شود 424 و 3 دهم به سینوس زاویه آلفا باید برابر باشه با مقدار 325 یا همین FB به سینوس زاویه روبرو، یعنی سینوس 40 درجه. پس من از این رابطه میتونم سینوس آلفا رو به دست بیارم. سینوس آلفا می شود 424 و 3 دهم ضرب در سینوس 40 تقسیم بر 325. سینوس آلفا میشه ممیز 84 صدم. پس خود آلفا می شود سینوس معکوس 84 صدم، میشه 57 درجه. خب حالا توی این مثلث ما میتونیم این زاویه رو پیدا بکنیم. زاویه برابر است با 180 درجه منهای 40 منهای 57. 180 منهای 40 منهای 57 میشه 83 درجه. پس این زاویه 83 درجه است. خب از طرف دیگه اگر اینجا رو دقت بکنیم تو نقطه A، یه زاویه 115 درجه اینجا داریم که مابقیش رو میشود تا 180 حساب کرد. یعنی 180 منهای 115 میشه 65 درجه. خب این زاویه 65 درجه هست. زاویه کل هم که اینجا به دستش آوردیم 83 درجه هست. پس تتا می شود، این زاویه شد 83 درجه، تتا می شود 83 درجه منهای 65 درجه که عددش میشه 18 درجه. مقدار تتا 18 درجه هست و مقدار F هم 424 و 3 دهم.